اقرأ ورتل باقتدار آناء ليلك والنهار. ازرع بقلبك آية لتفوز في جني الثمار. طب حياتك إنها بالذكر زاهية المنى. قوم لسانك مبحرا معنا على تاج الوقار. اقرأ ورتل باقتدار آناء ليلك. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و الصلاة و السلام علی رسول الله صلی الله علیه و سلم و علی آله و صحبه اجمعین. اما بعد، دوستان عزیز، خواهران و برادران محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. شکر است به خالق یکتا، خالقی که بر ما توفیق داد که عقیده توحید بفهمیم و خدمت دوستان عزیز تقدیم بکنیم. عزیزان، توحید به معنای یگانگی، یکتایی و حکم نمودن به یگانگی خالق یکتا هست و در اصطلاح عقیده اسلامی توحید در 5 نقطه خلاصه میشه. اول، وحدانیت و یگانگی الله در ذاتش. الله سبحانه و تعالی در سوره اخلاص که سوره توحید هم گفته شده هست می فرماید: قل، بگو ای پیغمبر، هو الله احد، الله ذات یگانه هست. الله الصمد، الله ذات بی‌نیاز است. لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد، نه کسی را زاده و نه کسی از او زاده شده هست و کسی هم شریک و همتا و مثل او نیست. زمانی که در عصر جاهلیت یهودیا بودن، نصرانیا بودن، مشرکین قریش بودن، مشرکینی که در امپراتوری های فارس و روم بودن، به شکل از اشکال در توحید مشکل داشتن. نصرانی ها با وجود از اینکه خود پیروان عیسی مسیح علیه السلام می دانستند، لکن وقالت النصارى المسیح ابن الله، اینا می گفتن که مسیح پسر الله است. یهودیا که ادعا می کردن که ما پیروان موسی یکتاپرست هستیم، ولی با گذشت زمان منحرف شدن. و قالت الیهود عزیر ابن الله، بعضی از طایفه های یهود می گفتن که عزیر پسر الله است. مشرکین قریش اینا ادعا می کردن که پیروان ابراهیم و اسماعیل هستند، اولاده این 2 پیغمبر هستند و حتی می گفتن که ما کسانی هستیم که کلید کعبه در نزد ماست، خدمت حجاج می کنیم. ولی ادعا می کردن که پیروان ابراهیم بت شکن هستند، ولی خودشان بت می ساختند و به بت‌ها سجده می کردن. مشرکین حبشه به قبرهای شخصیت‌های بزرگ خود همون کاری را می کردن که بت پرستا در مقابل بت می کردن. فرق بین مشرکین قبر پرست حبشه و مشرکین بت پرست قریش در همی بود که قریشی ها مجسمه اشخاص نیک ساخته بودن، پرستش میکردن، ولی در حبشه قبرهای از اونا را پرستش میکردن. یهود و نصارا هم لعنت شدن. لعن الله الیهود و النصارا اتخذوا قبور انبیائهم مساجد.
اونا لعنت شدن به خاطر از اینکه قبرهای پیغمبرای خود سجدگاه ساختن و پیغمبرها سجده میکردن. در امپراتوری های فارس و روم مشکلشان ای بود که اونا در فارس قدیم ثنویت وجود داشت، به دو خدای، یکی ایزد و یزدان و دیگرش اهریمن یا شیطان باور داشتن. اونا ثنویت داشتن، به دو خدا باور داشتن و نصرانی ها تثلیث داشتن که به 3 خدا باور داشتن. به می شکل در روم قدیم نیز عقیده هایی که پرستش ژوپیتر و مجسمه ها و بت ها و بالاخره حتی امپراتورهای خود به نام خدایگان امپراتور فلان عبادت می کردن. زمانی که رسول الله صلی الله علیه و سلم مبعوث شدن، مردم پیش رسول الله صلی الله علیه و سلم آمدن. در اوج شرک ثنویت فارسی ها، تثلیث نصرانی ها، 360 مجسمه پرستی قریشی ها، قبر پرستی حبشی ها و یهود و نصارا، ذهنیت ها را در عرصه توحید مغشوش و خراب ساخته بود. آمدن پیش رسول الله صلی الله علیه و سلم و گفتن صف لنا ربک، تو پروردگارت برای ما توصیف کن. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم منتظر وحی شد. جبریل می آید و با رسول الله صلی الله علیه و سلم پیام الهی را میاره که قل، بگو ای رسول الله صلی الله علیه و سلم، هو الله، او خالقی که من او را پرستش میکنم، الله احد، ذات یگانه هست. در اینجا ثنویت فارسیان و تثلیث نصرانی ها از بین برده شد. الله الصمد با این آیت قرآن او عقیده بت پرستا و قبر پرستا که ما نعبدهم الا لیقربونا الی الله از بین برده شد. الله نیازی به مقربین و نیازی به سکرتر و رئیس دفتر و بادیگارد ندارد تا به نزد مقربین از او برویم و یا او را به پادشاه ها تشبیه کنیم. الله الصمد، اعتقادات بت پرستی و قبر پرستی از بین برده شد. لم یلد و لم یولد، اعتقادات کسانی که عزیر پسر الله و یا مسیح پسر الله می دانستند و یا هم مریم مادر الله می دانستند، این اعتقادات از بین برده شد. ولم یکن له کفوا احد، و کسانی که بتها و مجسمه ها و قبرها را شریکان الله می دانستند، اعتقادات از اونها هم از بین برده شد. و سوره اخلاص امی پیام خود بیان کرد که قل هو الله احد الله الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. دومین بخش عقیده توحید عزیزان سروران من، دومین بخش عقیده توحید، توحید صفات است. قرآن عظیم‌الشان صفات را به خالق متعال بیان میکنه که به جلال و عظمت و بزرگی از او شایسته است. رب عظیم است، رب الاعلا است، رب است که اسماء و صفاتی داره که مشابهت با مخلوقات نداره. لیس کمثله شیء. قسم سوم افعال است که خالق متعال به خود نسبت داده است و عقیده توحید افعال خالق متعال بیان میکنه، افعالی که به جلال و عظمت خالق یکتا شایسته است. و قسم چهارم توحید عبادت است، عبادت خالق یکتایی که
مستحق عبادت است. او نیست هیچ معبود مستحقی که با او عبادت از عبادت ها صورت بگیره. یگانه هست در عبادتش. و قسم پنجم توحید اطاعت از شریعت الله هست که این الحکم الا لله. پس دوستان عزیز، این 5 قسم توحید در قرآن عظیم شان ذکر شده است. آنچه برای ما مسلمان ها ضرور است که این اقسام توحید از قرآن عظیم شان بگیریم. ولی گاه علمای عقیده امی 5 قسم اقسام توحیدی که در قرآن عظیم شان هست با تفاصیلی که داره ایره در 3 بخش اساسی تقسیم کردن و بعضی علما با 4 بخش تقسیم میکنن که بعضی بخش ها را تحت دایره دیگه بخش ها میره. که مثلا علمایی که به 3 بخش تقسیم میکنن اونا میگن که توحید ربوبیت است که افعال خالق متعال بیان میکنن، و توحید الوهیت است که افراد الله بالعباده و افراد الله بالطاعه، یگانگی الله در عبادتش و یگانگی الله در اطاعتش. پس اونا توحید الوهیت به 2 بخش عبادت و اطاعت تقسیم میکنن. و قسم سومیش توحید یا یگانگی الله سبحانه و تعالی است در اسما و صفاتش. به این اساس بهتر است به همون منهجی که علمای اسلام به خاطر فهم دقیق از این تقسیم بندی ها را تا شاگردا و کسانی که استفاده میکنن از کتابایشان این برشان آسان تر شود. در غیر از او توحید الله سبحانه و تعالی در قرآن عظیم شان قسمی که در اول گفتم به ذات الله سبحانه و تعالی و صفات الله و افعالش و اطاعتش و عبادتش ای ذکر شده و ما آیاتی در این راستا داریم. در بخش اول توحید ربوبیت است که رب کی را میگن؟ رب به معنای مالک است، به معنای صاحب است، به معنای مدبر است، کسی که تدبیر امور کائنات میکنه. پس رب تربیه کننده هست، تربیه کننده حقیقیه که ما را در شخصیت و در ساختمان وجودی ما تربیه کرده. و شاید کسی سوال کنه که مادر و پدر، بر مادر و پدر این تربیت کی داد تا فرزند تربیه بکنه؟ پس کسی که تربیت میکنه رب حقیقی ما رب العالمین است. چرا؟ الحمدلله، حمد و ثنا و صفت خاص برای الله هست که رب العالمین که پروردگار عالمیان است. الرحمن یعنی الله مخصوص حمد مخصوص الله است به خاطری که رب العالمین است. صفت دومش الرحمن است، صفت سومش رحیم است، صفت چهارمش که مالک یوم الدین است. پس رب العالمین، رب کسی است که خلق کننده، روزی دهنده و تدبیر کننده هست. به می خاطر قرآن الحمدلله رب العالمین میگه. یک تن از دانشمندان که به معنای ربوبیت برای ما یا رب بیان میکنه، اونا میگن که رب کسی است که خلق کننده، روزی دهنده، تدبیر کننده. اما معنای ربوبیت در اصطلاح افراد الله، یگانگی الله سبحانه و تعالی است فی افعاله، در افعالش. پس انسانی که در ربوبیت الله متیقن است و کسی است که به یگانگی الله در افعالش عقیده داره. افعال الله سبحانه و تعالی
که در قرآن عظیم شان و احادیث رسول الله صلی الله علیه و سلم ثابت هستند. در آیات قرآن مثل که پیشتر خواندیم الحمد لله رب العالمین و بالاخره این رب که دارای صفات افعال زیادی هست، این باز در آیات دیگه قرآن یک یک بیان شده و رسول الله صلی الله علیه و سلم هم ربوبیت الله سبحانه و تعالی را در حدیثی که ابی داود روایت میکنه و شیخ ناصر الدین البانی رحمه الله او را حدیث حسن گفته است. عن ابی سلمة ابن عبد الرحمن ابن عوف قال سألت عائشة ام المؤمنین، میگه من سؤال کردم از عایشه مادر مؤمنان به ای شیء کان رسول الله صلی الله علیه و سلم یفتتح صلاته، با چی رسول الله صلی الله علیه و سلم نمازش را آغاز میکرد؟ اذا قام من اللیل، وقتی که شب بر میخواستن. قالت کان اذا قام، گفت رسول الله صلی الله علیه و وقتی که بر میخواست کبر تکبیر میگفت و یقول و میگفت اللهم رب جبریل، یا الله ای پروردگار جبریل امین، و میکائیل و ای پروردگار میکائیل، و اسرافیل فاطر السماوات والارض عالم الغیب والشهاده. ببینین اینجا ربوبیت الله در احادیث رسول الله صلی الله علیه و سلم بیان میشه. پس افعال الله در قرآن عظیم الشان و احادیث رسول الله صلی الله علیه و سلم به دو شکل هستند: افعالی که به الله ثابت شده اند و افعالی که از الله نفی شده اند. پس ما مسلمان ها مکلفیت داریم که افعال خالق متعال بشناسیم و مکلفیت داریم که افعال مخلوق هم بشناسیم و مکلفیت داریم که افعال خالق به مخلوق نسبت ندهیم و مکلفیت داریم، چهارمین مکلفیت در افعال مخلوق به الله نسبت ندهیم. پنجمین مکلفیت افعال خالق از مخلوق تقاضا نکنیم و ششمین مکلفیت افعال خالق با افعال مخلوق و افعال مخلوق با افعال خالق تشبیه نکنیم. دقیقاً 6 قاعده اساسی در افعال است. قاعده اول، باید افعال خالق متعال بشناسیم. الله افعال را به خود نسبت داده که در قرآن عظیم شان به الله ثابت هستند. قسم دوم، افعال مخلوق بشناسیم که افعال مخلوق افعال هستند که به عاجزی و بیچارگی و ناتوانی مخلوق دلالت میکنه. سومی قاعده ای است که افعال خالق به مخلوق نسبت ندیم. افعال خالق شناختیم، افعال مخلوق شناختیم، افعال خالق به مخلوق نسبت نمیدیم. و افعال مخلوق، چهارمی قاعده برعکس از او، افعال مخلوق به خالق نسبت نمیدیم. چرا نسبت دادن افعال خالق بر مخلوق در اینجا شریک نمودن مخلوق در خصوصیات الله هست و این شرک است در افعال. و نسبت دادن افعال مخلوق بر الله بی‌ادبی هست به شأن خالق متعال، چرا که افعال مخلوق دلالت به عجز و بیچارگی و مخلوق بودن از اونا میکنه. و قاعده پنجمی است که افعال خالق از مخلوق تقاضا نکنیم. و فعلی که مربوط الله هست، مخصوص الله هست، از الله او را میخوایم، پس از مخلوق تقاضا نمیکنیم. و قاعده ششمی ای است که افعال خالق متعال با افعال مخلوق تشبیه نمیکنیم و افعال مخلوق با افعال خالق تشبیه نمیکنیم. لیس کمثله شیء. عالمه این باید افعالی که بر الله بر خود ثابت کرده در قرآن عظیم الشان، پس این افعال است که فعل اول از او خلق کردن است. الله سبحانه و تعالی در آیات متعددی قرآن عظیم الشان، مثلا در آیت 29 سوره بقره میگه هو الذی خلق لكم ما فی الارض جمیعا. الله ذات است که بر شما خلق کرده در زمین تمامی آنچه که هست. هو الذی خلق، الله ذات است که خلق نموده است لکم برای شما ما فی الارض جمیعا، آنچه که در زمین است تمامی.
ثم استوى الى السماء فسواهن 7 سماوات و هو بكل شيء علیم. در آیه دیگه قرآن الله سبحانه و تعالی این تشریح میکنه و توضیح میکنه که الله سبحانه و تعالی خالق هست که برای یک کسی پسر میده، برای یک کسی دیگه دختر میده، برای یک کسی اردوش میده و برای کسی دیگه هیچ کدامش نمیده. اونا را عقیم میسازه. یهب لمن یشاء. برای بعضی کسا ذکور برشان میده. پس خلق کننده الله هست. پس ما باید این فعل خلق کننده کردن الله را باید بشناسیم و این فعل به مخلوق نسبت ندهیم. حالا کسانی که به نزد غیر الله میره، چی پیش یک مجسمه میرن و چی پیش یک قبر میرن و از او بچه و یا دختر تقاضا میکنن و طلب میکنن، اینا در حقیقت صفت خلق کردن الله را به این مخلوق میده و اینجا شرک در صفت خلق کردن الله پیدا میشه. مخلوق در فعل خلق کردن الله شریک کردن و این شرک است در ربوبیت. و متاسفانه کسانی که عقیده توحید درست نمیفهمن این مشکل برشان پیدا میشه. و حتی بعضی کسایی هستن خود مسلمان هم میگیرن ولی مشکلشان در این است که امی کسی که خود مسلمان میگیره حتی در بعضی حالات خانم خود صفت ربوبیت برش میده. برای خانم خود میگه که اگر مرتبه دیگه دختر خانه تو پیدا شد، دختر به دنیا آوردی، من تو را طلاق میدم. غیر مستقیم به این عقیده هست که در دختر شدن یا پسر شدن این طفل مادر نقش داره. مادر میتونه که تغییر بده، میتونه پسر بره ولی این دختر میره. پس انسان مسلمان نباید افعال خالق متعال به مخلوق نسبت بدهد، بلکه خلق کننده الله هست. برای کسی پسر میده، برای کسی دختر میده، برای کسی اردوش میده، برای کسی هیچ کدامش نمیده. این است فعل خلق کردن الله که انسان مسلمان مؤمن یکتا پرست باید وحدانیت الله را در فعل خلق کردن الله متعال باید در نظر داشته باشه. عزیزان گران قدر، فعلای دیگی که مربوط الله هست که ما باید او را بشناسیم و او را به مخلوق نسبت ندیم و او را از مخلوق تقاضا نکنیم. افعال زیادی هست و او افعال باید با افعال مخلوق تشبیه نکنیم. افعال دیگی هم هستند که در برنامه بعدی خدمت شما دوستان عزیز توضیح خواهد شد تا برنامه بعدی شما را به خالق یکتای متعال، خالق خلق کننده که برای کسی پسر میدهد، برای کسی دختر میدهد، برای کسی هر دوش میده و برای کسی هیچ یک نمیده و خالق است که از او حق نداریم ادباً که این سوال هم بکنیم. یقضی فیصله میکنه هر قسمی که خواسته باشه و تدبیر میکنه هر قسمی که خواسته باشه. شما رو به او خالق یکتا میسپاریم تا برنامه بعدی و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. اقرأ ورتل باقتدار آناء ليلك والنهار ازرع بقلبك آية لتفوز في جني الثمار. طب حياتك إنها بالذكر زاهية المنى. قوم لسانك مبحرا معنا على تاج الوقار. اقرأ ورتل باقتدار آناء ليلك والنهار ازرع بقلبك آية لتفوز في جني الثمار.